سلام دوستان، توی این نماوا میخوایم 6 تا از معروف‌ترین هوش مصنوعی‌های جهان رو با همدیگه مقایسه بکنیم و ببینیم که توی کدنویسی کدومشون از همه قوی تره. اما حالا چجوری قراره که این مقایسه رو انجام بدیم؟ ببینید، من اینجا یه تارنمای از پیش طراحی شده ای رو که خیلی هم تارنمای ساده ای هست کامل اومدم و عکسش رو گرفتم و این عکس رو قراره به تک تک این هوش مصنوعی‌ها بدم، به علاوه متن درخواستم که به 2 زبان انگلیسی و پارسی هستش و قراره تو جنبه‌های مختلف بررسی بکنیم و ببینیم که کد این تارنما رو کدومشون بهتر میزنه، کدومشون بهتر این تارنما رو جوری مینویسه که دقیقاً همین شکلی باشه. خب اولین حالت اینه که من عکس این تارنما رو میام به هوش مصنوعی میدم و بعدش میام بهش این متن درخواستم به زبان انگلیسی رو میفرستم. اول قراره که با انگلیسی امتحان بکنیم و روی حالت عادی، یعنی برای نمونه من این حالت think رو اینجا روشن نمی کنم و عکس رو صرفا براش میذارم با یه متن انگلیسی و بهش در واقع درخواستم رو ارسال میکنم که بیاد برای من این تارنما رو کدنویسی بکنه. خب این میاد در واقع 2 تا پاسخ میده و میگه که کدومو ترجیح میدی. خب پاسخ A و پاسخ B داره. من منتظر میمونم که کارش تموم بشه. خب گویا کارش تموم شد. حالا ما این 2 تا کدی که زده رو نگاه میکنیم و یکیشو انتخاب میکنیم. یه گزینه پیشنمایشی داره، ببینم که این پیشنمایش، خب این که افتضاحه، اصلا اون چیزی نیست که ما میخواستیم. اسمم اومده عوض کرده. من تاکید کرده بودم که دقیقا همون شکلی که هست بیاد و پیاده سازیش بکنه. خب این که خیلی افتضاح بود. حالا این دومی هم من دوست دارم پیشنمایشش رو ببینم، در واقع اولیه، پاسخ A. خب اینم اصلا جالب نیست. نمیدونم، بین بد و بدتر حالا باید بد رو انتخاب بکنیم دیگه. کدوم بده کدوم بدتر رو من در واقع نمیدونم، ولی واقعا افتضاح پیاده سازیش کرد توی این حالت و حالا باز این حس میکنم یه خورده بهتره. واقعا هر دوتاشون افتضاحن و غیر قابل قبول، ولی خب من برای نمونه پاسخ A رو میگم که ترجیح میدم و این میمونه اینجا. ما الان میریم سراغ چت جی پی تی هم همینطور میایم عکس این تارنما رو بهش میدیم و این درخواستمون به زبان انگلیسی رو در واقع براش میفرستیم. حالا منتظر میمونیم که عکسمون بارگذاری بشه و رو حالت عادی بدون اینکه این گزینه think longer رو روشن بکنیم میایم و درخواستمون رو براش ارسال میکنیم. خب گویا یه کمی کنده، نمیدونم رایاتار من کنده یا چت جی پی تی الان کنده، ولی به هر حال ما منتظر میمونیم تا کدو بنویسه. خب الان چت جی پی تی هم اومد و کدو برامون نوشت. اینم اینجا یه گزینه پریویو داره. من میزنم روی پریویو تا ببینیم که بله، این گویا خیلی بهتره به نسبت از گراک، واقعا بهتره و اینم پس اینجا ما نگه میداریم که بریم و جمینای رو هم امتحان بکنیم. توی جمینای هم من میذارم روی حالت فلش و اینجا مثل بقیه عکس رو میدم و متن درخواستم به زبان انگلیسی رو و پس از اینکه عکس بارگذاری میشه ارسال رو میزنم. خب جمینای خودش بعد از اینکه کدو کامل کرد رفت روی حالت پیشنمایش و اینجا ما داریم پیشنمایش رو میبینیم که بد نیست، ولی خب اون چیزی که ما میخوایم هم نیست. ما میخوایم دقیقاً به همین شکل باشه، ولی به هر حال اینم بمونه اینجا. بریم سراغ دیپسیک و بدون اینکه گزینه دیپ think رو اینجا روشن بکنیم ما میایم مثل بقیه عکس رو بهش میدیم و متن درخواستمون رو هم قرار میدیم و پس از اینکه عکس بارگذاری شد ارسالش میکنیم. خب دیپسیک هم برامون اومد کدش رو نوشت و یه گزینه ران اینجا داره. ما ران رو میزنیم و میبینیم که واقعا به شدت افتضاحه
به هر حال اینم میذاریم همینجا بمونه. میریم سراغ میسترال AI و من دوباره مثل بقیه گزینه think رو روشن نمی کنم، عکس رو براش بارگذاری می کنم و متن انگلیسیم رو هم جایگذاری می کنم و ارسال رو میزنم. خب دوستان، میسترال هم اومد کد رو نوشت ولی قابلیت اجرا یا پیشنمایش نداره و من کدش رو اومدم رونویسی کردم و ریختم توی یه پرونده به نام mistral.html و اینو میام با مرورگر فعلیمون باز میکنم و الان میتونیم خروجی رو ببینیم که خروجی بدی نیست، ولی خب اون چیزی که ما میخواستیم هم نیست و اینم به هر حال میذاریم همینجا بمونه فعلا، یا میتونیم ببندیمش، حالا بهش میرسیم موقع مقایسه. ولی فعلا اجازه بدیم که بیایم سراغ این هوش مصنوعی به نام کوین، اگه درست تلفظش بکنم. میذارمش روی حالت کدر و اینجا تینکینگ رو اصلا نمیتونیم روشن بکنیم. به هر حال من فکر کنم یه حالت وب دوی داره گویا، اینو میزنم که شاید به قولی مناسب تر باشه و این عکس رو میام بهش میدم و متن، ببخشید اون کد بود که میسترال داده بود، باید متن انگلیسی رو بدم و الان بارگذاری هم شد، ارسال میکنم. خب گویا که کوین با مشکل مواجه شده و با اینکه رایتار ما هیچ مشکلی نداره ولی خطای شبکه میده و الان هم کلا در واقع فریز شده به قولی و هیچ کاری نمیشه توش انجام داد. حالا من میام این نشونیشو دوباره باز میکنم، حالا فکر کنم درست شد الان. بله الان داره درست میشه و پیشنمایش هم به ما داره نشون میده که واقعا افتضاحه و اینم اینجا میذاریم میمونه. حالا من همه این پیشنمایشاشو تمام صفحه باز میکنم به طور کامل، ازشون عکس میگیرم و بعد عکس ها رو کنار هم میذاریم و با هم دیگه مقایسه میکنیم و میبینیم که کدومشون در واقع بهتر تونسته که پیاده سازی بکنه. خب من تمام کدایی که این 6 تا هوش مصنوعی داده بودن رو اومدم توی مرورگر اجرا کردم و بعدش از خروجی عکس گرفتم و اینجا الان عکس ها رو داریم و بریم با هم نگاه بکنیم و ببینیم تارنمای کدوم هوش مصنوعی بهتره. خب این که تارنمایی که گراک داده میبینیم که اصلا مرتبط نیست، این پایین یه چیزای نامفهومی نوشته، اینجا خانه مثال، کاربر جدید، خروج ثبت نام، جورج کلا اسمو عوض کرده، کلا اصلا فقط شماره تلفن و ایمیل رو درست نوشته، بقیه چیزا کلا عوض شده. ما اصلا رزومه نداشتیم، ما اصلا جورج نداشتیم، اصلا کاربر نداشتیم و افتضاحه. بریم بعدی که چت جی پی تی باشه. چت جی پی تی گویا یه خورده بهتره، اسمو حفظ کرده و 2 تا دکمه این ور بود، یکی از دکمه ها رو متنش رو صرفا این پایین اومده و نوشته و اینجا نوشته بودم کد این صفحه در گیتاب در دسترس هست و آورده و گذاشته. درسته دقیقا همون نیست ولی ظاهرش یه مقدار شبیه هست، به خصوص این بخش زبان ها و اینم بده ولی به نسبت قبلی ها فکر کنم بهترین همین باشه. حالا بریم بعدی هم ببینیم. خب اینم تصویریه که جمینای داده که در واقع اینم بد نیست واقعا، ولی نمیدونم، حس میکنم که این باید بهتر باشه چون که این درسته خوشگله ولی اون چیزی که ما میخواستیم و طراحی نکرده، واسه خودش یه طراحی جدیدی اومده زده که البته واقعا بدم نیست، ولی من حس میکنم که این شبیه تره. این حداقل رنگ رو یه خورده اومده رعایت کرده ولی این رنگ هم کلا عوض کرده و تا الان من همچنان فکر میکنم که چت جی پی تی از همش بهتره. اینم دیپسیکی که کلا اصلا افتضاح و اینم میسترال که بدک نیست، راست به چپ رو رعایت نکرده و در واقع متنا از چپ به راست هستن، ولی حالا تصویرم که اینجا نداشته بذاره
متنا رو ولی همچین بد نذاشته، خوبه. ولی اینجا واسه زبانا اگه اینجا نگاه بکنید، من یه متنایی نوشته بودم ولی اینجا اون متنا نیست. درصدا هستن ولی واسه زبانا متنا نیستن و همچنان پس چت بهتره. و آخریش هم که کوینه که در واقع یه پلیس هولدر مانندی گذاشته، ولی فکر نمی کنم زیاد جالب نیست چون اینجا حساب کاربری و اینا رو نوشته. و واسه همین به نظر من توی دور اول مقایسه چت برنده میشه و امتیاز 1 رو میگیره. خب حالا واسه دور دوم مسابقه من میام سراغ این 6 تا هوش مصنوعی دوباره و یه مکالمه جدید ایجاد میکنم و همین تصویری که ما اینجا داشتیم رو میام دوباره به همه هوش مصنوعی‌ها تک تک میدم و دوباره متنمم به انگلیسی به این صورت اگه مونده باشه. بله اینجا داریمش، ولی با این تفاوت که اینجا گزینه think رو روشن میکنیم. خب اول از گراک شروع میکنیم و ارسال رو میزنیم. خب گویا گراک توی مرحله تفکرش توی یه حلقه بی نهایت گیر کرده، ولی حالا باز ما بیشتر صبر میکنیم تا ببینیم چی میشه در نهایت. خب مثل این که واقعا توی یه حلقه گیر افتاده و ما حالا فعلا میریم سراغ بقیه هوش مصنوعی ها و همین کارا رو تو اونا هم انجام میدیم تا ببینیم که در نهایت چی کار میخواد بکنه. خب من عکس و درخواستم به زبان انگلیسی رو میام به چت هم میدم و اینجا گزینه think longer رو روشن میکنم. خب جالبه بدون اینکه تفکری انجام بده همین اول شروع کرده به کد نویسی. حالا ببینیم نتیجه در نهایت چی در میاد دیگه. بله کد نویسی رو گویا انجام داد و یه خطای fail to generate داد. خب من ببینم میتونم به کد دسترسی داشته باشم چون کد کلا اصلا ناپدید شد. خب اشکال نداره، من دوباره یه گفتگوی جدید ایجاد میکنم و همون کار رو دوباره انجام میدم. شاید یه باگی چیزی بوده. دوباره تو همین حالت درخواستمون رو براش میفرستیم تا ببینیم که این بار هم باز به مشکل برمیخوره یا نه. خب الان اول داره تفکر میکنه و مثل این که مشکلش برطرف شده. بله شروع میکنه به نوشتن کد و تمام. اینجا الان ما کد رو با موفقیت تحویل گرفتیم. خب حالا این اینجا باشه، بریم سراغ جمینای. توی در واقع جمینای هم دقیقا همین کار رو ما انجام بدیم. این بار این چون گزینه think نداره ما میذاریمش روی حالت پرو به جای اینکه think رو روشن بکنیم و همین تصویر و درخواستمون به زبان انگلیسی رو دوباره بهش میدیم. خب جمینای هم برای ما کد رو نوشت. حالا میایم سراغ دیپسیک نیو چت. اینجا این گزینه مربوط به منطقش رو روشن میکنیم و تصویر رو میدیم مثل بقیه به همراه متن درخواستمون به زبان انگلیسی و پس از بارگذاری تصویر ارسال میکنیم. خب دیپسیک هم اینجا کد رو به طور کامل برامون نوشت. حالا بریم سراغ میسترال و یه مکالمه جدید ایجاد بکنیم، تصویر رو بهش بدیم به همراه متن درخواستمون به زبان انگلیسی و اینجا گزینه think رو روشن بکنیم. خب میگه که وقتی در واقع تصویر ضمیمه کردی نمیشه که از حالت thinking mode استفاده کرد. حالا شاید من اگه اینو بزنم نه. خب گویا توی این مرحله از مقایسمون متاسفانه میسترال نمیتونه شرکت بکنه و میریم سراغ کوین
کوین روی مدل کدرش thinking نداره، ولی در عوض ما اگه بذاریم روی این مدل میتونیم از thinking استفاده بکنیم و بیایم تصویرمون رو بدیم به همراه متن درخواستمون به زبان انگلیسی و پس از اینکه تصویر بارگذاری شد میتونیم بفرستیم. گویا حالا تصویر بارگذاری نشده ولی ما همچنان میتونیم بفرستیم. بارگذاری شده بود ولی نشون نمیداد. خب الان داره فکر میکنه و با منطق میخواد که برای ما کد رو بنویسه. خب الان تفکرش به پایان رسید و داره برای ما کد رو با موفقیت مینویسه. خب آخرین مدلمونم در واقع اومد و کدی که میخواستیم رو نوشت. حالا بریم تا نتایج اینا رو با همدیگه مقایسه بکنیم. خب دوستان الان نتایج هوش مصنوعی ها توی حالت متفکرانم آمادن، ولی قبل اینکه ببینیم این گراک رو هم بهتون نشون بدم که کاملا قاطی کرده و خلاصه تو این حلقه گیر افتاده دیگه. واسه همین نتیجه گراک رو هم ما توی این مرحله نداریم. خب بریم ببینیم که این 4 تا هوش مصنوعی باقی مونده چه نتایجی رو برای ما آوردن. خب اولیش چت جی پی تیه که خب این بخش زیرین رو داریم میبینیم که خوب پیاده سازی کرده واقعا و بالا هم بد نیست. خب امین مهدی سالی باید اینجاها می بود و این تارنگار من و پیوند با منم باید توی سمت راست صفحه قرار می گرفت، ولی توی سمت چپ هستن و چپ و راست و اینا رو خیلی خوب رعایت نکرده، ولی خروجی به نظرم خروجی چندان بدی نیست. حالا این درصدا هم خوب رعایت نکرده ولی به هر حال راضی کننده است تقریبا. حالا بریم بعدی دیپسیک. دیپسیک خب کلا اون طراحی که خودش دوست داشته رو اومده پیاده سازی کرده و این هیچ شباهتی به اون چیزی که ما دادیم بهش نداره، واسه همین اصلا قابل قبول نیست. و جمینای پیاده سازیش خب پیاده سازی خوبیه به نظرم. این بار رنگ ها رو هم رعایت کرده و واقعا خوب پیاده سازی کرده با اینکه شباهت خیلی زیادی نداره، ولی حالا بین چت جی پی تی و جمینای نمیدونم حس میکنم که واقعا هر دوتاشون خوبن، ولی جمینای حس میکنم که باید بهتر باشه نسبتاً. و درباره آخرین مدل که کوین باشم اینم بد پیاده سازی نکرده واقعا. این بار همشون خوب پیاده سازی کردن. این حالا خودش رفته یه عکسی از اینترنت پیدا کرده و جایگذاری کرده. حالا یه خورده میتونیم ریزتر بشیم دیگه. برای نمونه این املاشو میتونیم دقت بکنیم که خوب رعایت نشده، یا اینجا مثلا این خطهای پیشرفت رو خوب پیاده سازی نکرده و واسه همین خیلی کوین خروجیش خروجی قابل قبولی نیست. درباره جمینای حالا یه نگاه دوباره اگه ما بخوایم بندازیم، حالا نمیدونم چرا نمیاره، من دوباره بیارم. جمینای هم خب بد پیاده سازی نکرده واقعا. اینجا حالا به جای چیرگی ها ویژگی ها نوشته، ولی اینا رو خیلی بهتر پیاده سازی کرده و خوبه به نظرم، واقعا خوبه. و درباره چت جی پی تی هم خوب پیاده سازی کرده، حتی این چیرگی ها رو هم اومده رعایت کرده و به نظر من درسته شاید جمینای از نظر ظاهری خورده بهتر به نظر برسه، ولی هدف ما بیشترین شباهته و به نظر من بیشترین شباهت رو چت جی پی تی داره و توی این مرحله هم چت جی پی تی برنده میشه و امتیازش از 1 به 2 تغییر پیدا میکنه. خب حالا بریم سراغ این که همین درخواستامونو با زبان پارسی از هوش مصنوعی بخوایم، یعنی به جای انگلیسی متن درخواستمون به زبان پارسی باشه و بعدش توی هر دو حالت
متفکرانه و بی تفکر بیایم اینا رو با همدیگه مقایسه بکنیم. من دیگه این مراحلی که پیشتر واسه انگلیسی نشون دادم و نشون نمیدم و فقط خروجی کارو بهتون نشون میدم که توی زمان صرفه جویی بشه. خب دوستان، الان ما خروجی های این هوش مصنوعی ها رو در تحت شرایطی که درخواستمون رو به زبان پارسی بهشون گفته باشیم و در دو حالت بی تفکر و متفکرانه داریم. بریم و نتایج رو با هم دیگه مقایسه بکنیم. خب اول از همه از حالت بی تفکر شروع میکنیم. این در واقع خروجی چت جی پی تی هستش که چندان هم بد نیست. بریم حالا بقیه رو هم ببینیم. خب اینجا خروجی دیپسیک رو داریم که افتضاحه. خروجی گراک رو میبینیم که اصلا جالب نیست و در نهایت هم خروجی کوین که مشکل داره. و بین این چهارتا که به زبان پارسی و روی حالت بی تفکر به ما پاسخ دادن، از همه بهتر باز هم چت جی پی تیه و اینجا چت جی پی تی امتیاز دیگه هم میگیره و الان 3 امتیاز داره. خب حالا بریم توی حالت متفکرانه ببینیم که چی کار کردن. اینجا از چت جی پی تی شروع میکنیم که این بار اصلا جالب نیست به نظرم خیلی و چیزی که باید پایین می بود رو آورده توی سمت چپ و چیزی که باید در سمت چپ می بود رو آورده در پایین سمت راست و اصلا چیز جالبی در نیومده. و اینجا ما دیپسیک رو داریم که خودش هر طرحی که دوست داشته رو اومده زده و مورد قبول نیست، قابل قبول نیست در واقع بهتر بگم. اینجا جمینای رو داریم که یه خورده اگر بزرگ نمایی بکنیم بهتره و به نظرم خروجیش خروجی در واقع خیلی بدی نیست و واقعا خروجی خوبی. حالا یه خورده دستی باید اصلاحش کرد ولی طرح خوب پیاده سازی کرده به طور کلی. و اینجا گراک رو داریم که خب اصلا جالب نیست و همچنین کوین که اینم خب اصلا جالب نیست دیگه و کاملا به قولی مشکل داره. و اینجا فقط میمونه چت جی پی تی و جمینای که جمینای واقعا خروجی خوبی داده. حالا چت جی پی تی هم اگر ما نگاه بکنیم چت جی پی تی هم واقعا خوبه، یه خورده با اصلاح میشه درستش کرد ولی خب نه دیگه چت جی پی تی این بخش در واقع سمت چپ رو آورده پایین و بخش زیرین رو آورده سمت چپ. واسه همین توی این مرحله استثناً جمینای برنده میشه و امتیازش به 1 تغییر پیدا میکنه. خب نتیجه این شد که چت جی پی تی بهترین هوش مصنوعی در حال حاضر و بعد از اون هم جمینای توی رتبه دوم قرار میگیره و بقیه هوش مصنوعی ها حداقل توی زمینه کدنویسی و برنامه‌نویسی افتضاحن. خب بسیار بسیار سپاسگزارم که همراه من بودید. تا نماواهای بعدی، خدایا رو نگهدارتون.